یک بانوی باردار اومده رو استیج. کیا اینجا تا حالا حامله شدن؟ سعیدی تو همه رو حامله کردی، ول کن دیگه. خب خدا رو شکر یک موضوع بسیار همزاد پندارانه انتخاب کردم مثل اینکه برای امشب برای همتون قابل درکه. بچه‌ها من دیشب حقیقت تصمیم گرفتم با توجه به شرایطی که دارم راجع به وضعیت خودم یه متن بنویسم. بعد برای اینکه یه ذره ذهنم باز شه گفتم بذار از هوش مصنوعی چند تا سوال بپرسم، یه 4 تا فضای چیزی بهمون بده ببینم چی میگه. اجازه بدید شوخیاشو بدون هیچ دخل و تصرفی از رو بخونم، پاره شید از خنده. نه بذار تو گوشیم دارم اینو، بعدا فکر میکنن متنمه. آره بذار از رو بخونم. بچه آماده هستید دیگه؟ یکی از بی‌نظیرترین شوخی‌هایی که هوش مصنوعی بهم داد. چرا میگن حامله؟ چون حمل یعنی بار، ولی خب کسی که حامله است خودش داره بار رو حمل میکنه. مثل اینه که بگی ماشین راننده، دیگه معلومه که راننده خودشه. خنده حضار. شوخی بعدی به قرآن چت جی پی تی بهم داده. بعد زن باردار تو تخت وول میخوره انگار که داره یه مسابقه ژیمناستیک بین المللی برگزار میکنه. از این پهلو به اون پهلو، از اون پهلو به این پهلو. بالاخره یه پوزیشن مناسب پیدا میکنه، احساس راحتی میکنه، چشاش داره بسته میشه که یهو یادش میافته باید بره دستشویی. خنده حضار. و سوپر شوخی که بهم داد. و اما بگم از ویارهای عجیب و غریب. یه نفر داشت سیب میخورد، یهو وسط سیب خوردن گفت یه لحظه وایسا باید برم سس مایونز بخورم. خنده شدید حضار. یعنی واقعا فکر میکرد اینجا پاره میشین از خنده. بعد من انقدر عصبی شدم هرچی فوش بلد بودم به هوش مصنوعی دادم که سریع جواب داد. گفت مثل اینکه ناراحتت کردم، انگار تو هم حامله ای. یکی دیگه از عجیبترین اتفاقات این دوران توصیه ها و دیالوگ هایی که رد و بدل میشه بین آدم ها با شما. مثلا میگم خیلی ها میگن که اگر شکمت گرد باشه بچه دختره، تیز باشه پسره، که من هنوز نمیدونم اون تیزی دلیلش چیه واقعا. یا مثلا میگن زرد نپوش بچه زردی میگیره، سرخ نپوش بچه سرخک میگیره. پس من الان نباید صورتی میپوشم چون پسر صورتی باشه واقعا بده. یا مثلا میگن اگر زن حامله سیب رو با گونش بخوره بچه چال لب در میاره. خب یزید مادر پرویز پرستویی سیب رو با کجا خورده بچه اینجوری؟ بی‌حیایی تا کجا؟ یا مثلا یه سری هستن نمیدونم چرا بانمک میشن. مثلا کافیه بفهمن تو استرس داری و نگرانی از این که داری بچه دار میشی، میگم حالا فکر کن دوقلو باشه. میگم عزیزم رفتم سونوگرافی دیدم یه دونه. میگم حالا فکر کن به دنیا بیاد 2 تا باشه. میگم چجوری 2 تاشه؟ یه دونه است، بین راه که مسافر نمیزنم. یا مثلا بعضی هم هستن میگن این که به دنیا اومد حالا سریع برو دومی جنگ، مگه خود شوماخر هم بین 2 تا قهرمانیش یه سال استراحت کرد. یا مثلا بعضی ها هستن میگن که بچه میخواستی چیکار خودتو گرفتار کردی، اینا خوشو 6 تا بچه دارن. من عمم از همین دست است، اعتقاد داره از یه جایی به بعد و همون از یه جایی به قبل بزرگ میکنه. یا مثلا یکی دیگه ازم دارم صحبت میکنم عین باباشه، همیشه وسط حرفم لگد میزنه. ذره خوددار باش دیگه. یا مثلا میگن شما تو دوران حاملگی مخصوصا اوایلش این اتفاق میافته، یهو ممکنه که یادتون بره حامله اید. شما هم داری دقت میکنی. میگه چاره‌ای نداره. ممکنه که یادت بره حامله اید، بعد دقیقاً وقتی که یادت رفته حامله هستی، همون موقع یکی میاد باهات احوال پرسی میکنه. سلام عزیزم خوبی؟ چطوری؟ امیرعلی خوبه؟ کوچولو چطوره؟ کوچولو؟ آها بچه کوچولو دیگه بزرگ شده الان 400 گرمه.
یا مثلا میگم ما سونوگرافی رفته بودیم، اولین باری که می‌خواستیم صدای قلب بچه رو بشنویم. این میز با تأخیر فهمید. خنده با تأخیر آزاد. اولین باری که رفتیم صدای قلب بچه رو بشنویم. کلا امیرعلی که از وقتی فهمید ما داریم پدر مادر میشیم خیلی واکنش‌های عجیبی داشت. مثل هر مرد ایرانی اول از همه گفت حالا چیکار کنیم؟ گفتم عزیزم تو هر کاری میتونستی کردی، از اینجا بعد دیگه باید درک کنی. بعد رفتیم صدای قلب بچه رو بشنویم. رسوا کرده بود اونجا منو، هی میگفت که این صدای چیه؟ صدای چی بود؟ صدای چیه؟ صدای سم اسب نیست که صدای قلب بچه است. برای همین نیومده بودیم. بعد دکتر شروع کرد اعضا جواره بچه رو نشون بده که مثلا کجا هست و سالم و اینا. گفت این بینیشه، این ستون فقراتشه، این سرشه، این هم سرشه. گفتم ببخشید دوقلوه؟ گفت نه پسره. بی حیایی تا بی عفتی و مردان بی غیرت. واقعا یکی از اصلی ترین دغدغه آدما توی شرایط خرید سیسمونیه. برای منی که خانواده عجیبی هم دارم واقعا خیلی این دوران سخت‌تر گذشت. مثلا مامان من از همه وسیله‌های سیسمونی گذشته بود، گیر داده بود که بریم آفتابه رو زودتر بخریم. گفتم مادر من به جز آفتابه ما چیزای واجب دیگه ای هم می‌خوایم. میگفت نه من باید بدونم بچه رو با چی بشورم دیگه. گفتم من الان می‌خوام کالسکه بگیرم، کالسکه برای من واجبه. گفت اوه حالا کوتا بچه به دنیا بیاد راه بیفته. تعجب و شگفتی حضار. من اونجا واقعا عمیقا خوشحال شدم، چون با این سطح آگاهی مادرم از بچه داری قطعا خدا خیلی دوستم داشت که من تا به این سن سالم و سلامت بزرگ شدم. یکی دیگه از دغدغه‌های آدم‌ها توی این شرایط انتخاب اسم مناسب برای بچه است. چون هم باید اسم معنی و مفهوم داشته باشه، هم به بچه بیاد، همین که خب رو آینده‌ش هم تاثیر میذاره دیگه. مثلا به نظر من پریچر واقعا مناسب هر کسی نیست. مثلا پریچه رو باید بذاری بچه بالای 18 سال شد بذاری روش، ببینی برازندش هست یا نه. شاید اصلا بهش نمیخورد. من دختر خاله خودم اسمشو گذاشتم پریچه. بعد این از یه سنی به بعد که بزرگتر شد خانواده‌اش پشیمون شدن. رفتن ثبت احوال اسمشو عوض کردن، ثبت احوال گردن نمیگم. گفت اسم به این قشنگی بابا اصیل ایرانی خیلی قشنگه، عوضش نکنین. گفت میدونیم قشنگه، دخترمون قشنگ نیست. گفت نه نمیشه. خلاصه یه روز پریچه رو برداشتم بردم ثبت احوال، که کارمند ثبت احوال دختر خاله‌مو دید، نه تنها اسمشو عوض کرد، یه شناسنامه اضافه هم بهشون داد. گفت اینی که من میبینم احتمالاً به مرور زمان بازم قیافش تغییر کنه. برید تو خونه خودتون عوض کنید که بعدن دیگه نیاید اینجا مراجعه کننده ها میترسن، ترس شدید حضار. یا مثلا بهنام، یعنی نام نیک. خب این 20 نام چی هست که نیکه؟ مثلا من یه هم دانشگاهی داشتم اسمش بود بهنام نیکنام. این انقدر مشخصاتش مجهول بود ما اینو تو دانشگاه هوی صدا می‌کردیم. یا مثلا من یه عمه دارم 3 تا بچه داره، اسماشونو گذاشته فرنوش، زرنوش، فرتوش. گفتیم حالا چرا فرتوش؟ گفت تو بگو چی توش همونو بذاری. اگه صدام اذیتتون میکنه آب بخورم ها. چقدر با شخصیتن، حضار با شخصیت. یا مثلا یه سری اسما هست گفتم رو آینده تاثیر میذاره، مثل خلیل. بچه‌ها خلیل احتمالاً بزرگ شه یا چوپان میشه یا لوازم یدکی میزنه. تنها خلیل موفق خلیل جبران بوده که خلیل بودنشو جبران کرده واقعا. از اسمم که بگذریم، یکی از استرس‌های اساسی برای پدر مادر تو اینجور شرایط شیرینی دادنه. من واقعا نمیدونم چرا بعضی انقدر لنگ شیرینی هن. بعد از خود بیمارستان شیرینی دادن شروع میشه ها. یعنی اصلا تا شیرینی ندی بچه رو بهت نمیدن و این اولین گروگانگیری تاریخ بشریته. ما یه فامیل داریم این انقدر حول شیرینی بود، همین عید امسال اومد خونم به مامانم گفت حاج خانم شیرینی بچه دومتو ندادی یا؟ مامانم گفت بچه دوم خوش داره، بچه دومش الان به دنیا میاره، ول کن دیگه. گفت پس شیرینی بچه دومتو بده. اسمش مهم نبود چینی یکی بگیر کجا به، فقط شیرینی میخواست. بی تفاوتی حضار. تموم شده. بقیه‌شو تو بیا بگو. نه بیا بگو. تو رو خدا. یا مثلا یکی دیگه از چیزایی که خیلی عجیبه و بقیه پیگیرشن اینه که تو میخوای طبیعی زایمان کنی یا سزارین. من آبجی خودم سزارین کرد و خدا به سر شاهده تا همین چند وقت پیش مادر شوهرم هی راه میرفت، مادر شوهرش هی راه میگفت حیف شد این بچه اگه یه ذره همکاری میکرد طبیعی زایمان میکرد.
گفتم حاج خانم دست بچهش نبود که. گفت میدونم دستش نبود، سرش بود، بجا بود، نمیتونستم بگیرمش. یا مثلا یه محاسنی هم داره البته بارداری، اینه که شما تو این زمان همه توجهات به سمت شماست. من خدا شاهده تو این مدت یه جاهای حقو بهم دادن که خودم میدونستم دارم گوه میخورم. از حق نگذریم، یه چیزی هست که مردا اینو خیلی درک میکنن. وسط همه این شلوغیات تنها دغدغه آقایون یه چیزه، اینکه چرا بچه به دنیا میاد اول از همه میگه مامان، چرا نمیگه بابا؟ من پدر بزرگم به خاطر همین قضیه 13 تا بچه آورد، گفت انقدر میارم تا اول بگه بابا، دیگه سر 13می خودش سر زا رفت. گفت من میرم هر وقت بابا بگید برمیگردم. و مورد آخر دغدغه بستگان و آشنایان که بچه به دنیا میاد میگن شبیه کیه؟ عزیزم اون بچه اگه حلال زاده است یا شبیه مادرشه یا شبیه پدرشه، دیگه از این دو حالت خارج نیست که. دیگه این سوالای تکراری رو نپرسید. من بس باهاتون اتمام محجت کردم دیگه این بحثا پیش نمیاد بین خودمون. بهتون خوش گذشت.